سلام و عرض ادب دارم خدمت همه دوستان عزیز. خوش اومدیم به یک قسمت دیگه. تو این قسمت قراره که نحوه ساخت گاناش و گاناش کشی روی کیک رو با هم دیگه آموزش ببینیم. خب یه توضیح در مورد گاناش خدمتتون عرض بکنم. نترسین از گاناش کشی و سعی کنین هر چقدر میتونین با گاناش کار بکنین. خیلی راحت کار کردنش. نیازمند اینه که شما اول از همه مهارت در خامه کشی داشته باشین. ببینید اگر شما مهارت در خامه کشی داشته باشین، گاناش کشی رو خیلی راحت میتونین انجام بدین یا یه کوچولو تمرین کنین سریعتر راه میافتین. اگر مشکل در خامه کشی داشته باشین، گاناش کشی هم براتون سخت خواهد بود. خب این از این. گاناش کشی به دو مدل انجام میگیره: پلکسی با استفاده کردن از پلکسی و بدون پلکسی. غنات ها کسانی که دیگه مهارت دارن و یا میشه گفت درصد بالایی بدون پلکسی کار میکنن. کسانی که شروع کارشون هستش سعی میکنن که با پلکسی کار بکنن. در پلکسی یه پلکسی زیر کار، یک پلکسی روی کار قرار میگیره و یک لایه ضخیم گاناش روی بدن کاور میشه. خب من اینجا قصد ندارم که با پلکسی آموزشی بدم. حقیقتش رو بخوایم پلکسی خیلی محدود میکنه شما رو. شما باید گاناش کشی رو رفته خودش رو بدون پلکسی آموزش ببینین و بتونین کار بکنین. همه جا در همه تیم ها نمیشه با پلکسی کار کرد. سرعت عملتون رو پایین میاره، مصرف گاناشتون رو خیلی بالاتر میبره و در مدل ها و تم های مختلف محدود هستش کار کردن با پلکسی. البته داخل دوره های آموزشیمون با پلکسی هم ما کار کردیم، نحوه کار رو ارائه دادیم، ولی اینجا من میخوام بدون پلکسی کار رو پیش ببریم. ولی نیازمند اینه که مهارت خامه کشی رو داشته باشین. خب برای گاناش از شکلات‌های سکه‌ای استفاده می‌کنیم. شکلات‌های سکه‌ای CBS خوش که داخل بازار هستش، حالا سوربن کارات اینا هستش و میتونید تهیه بکنید. از مدل تلخ استفاده می‌کنیم. شکلات سفید برای گاناش زیاد مناسب نیست، بافت خوبی رو به ما نمیده و همین خاطر از تلخ استفاده می‌کنیم. استقامت فوق‌العاده عالی هم داره و بافت خیلی خوبی رو به ما میده. شکلات رو میتونیم حالا نصف با شکلات ریل مخلوط بکنیم استفاده کنیم که بحثاشون جداگونه هستش. نمیخوام وارد خیلی بحثای پیچیده بشم و ذهنتون رو اگر در شروع کارم هستش مخدوش بکنم و حالا بگین که این چی شد اون چی شد. همون شکلات سکه‌ای تلخ بهترین گزینه هستش برای گاناش و در کنار اون خامه صبحانه ای که خارج از ایران هم باشیم میتونین از همون خامه های 33% به بالا استفاده کنین. خامه صبحانه هم که داخل ایران هستش. خب خامه قنادی هم میشه استفاده کرد ولی بافت گاناش رو خراب میکنه. اون بافتی که مد نظرتون هستش به وجود نمیاد. خامه صبحانه بهترین گزینه هستش و 90% از همین استفاده میکنن، شاید هم بیشتر. خب شکلات و خامه رو هر دو رو بمباری میکنم. شکلات بمباری میشه حالا داخل مایکروفر یا روی بخار آب بمباری میشه و اجازه میدین که خنک‌تر بشه، از اون حرارتش بیفته و به این 32 تا 35 درجه در باشه دمای شکلات اوکی هستش برای درست کردن گاناش. پس این نکته رو خیلی مهمه دقت کنین. بمباری میشه بعد خنک میشه 32 تا 35 درجه. خامه هم داخل یک ظرفی میریزیم، دوباره داخل مایکروفر یا روی بخار آب یک کوچولو بمباریش میکنیم تا دماش برسه به 27 تا 30 درجه. این دماها رو داشته باشه و بعد میایم این دوتا رو با هم دیگه ترکیب میکنیم. خب نسبتی هم که من اینجا استفاده کردم 500 گرم شکلات سکه‌ای تلخ هستش، 200 گرم خامه صبحونه، 500 گرم 200 گرم. این دوتا رو با هم ترکیب میکنم. یه نکته خیلی کلیدی هم وجود داره. اگر در مناطق سردسیر زندگی میکنین و فصل زمستون هستش، هوا سرده، گاناش درست میکنین و گاناش سریع سفت میشه، میتونین یک کوچولو به میزانی که الان گفتم بیاین 50 گرم هم به این حجم از مواد شما روغن مایع اضافه کنین یا کره اضافه کنین که یک مقدار بافتشو نرم کنه. ولی فقط اونایی که تو مناطق سردسیر هستن و فصل زمستون هست و گاناششون سریع سفت میشه. خب
این دوتا رو وقتی با هم اضافه کردم آروم به این حالت هم میزنم، نباید تون تون گاناش هم زده بشه تا به روغن پس دادن بیفته. به این حالت ببینین کامل با هم ترکیب شدن، گاناشمون آماده است. به همین سادگی، زیادم هم نمیزنیم. خب این گاناش بهتری که روش یه مشنبا بکشین، حداقل 2 ساعت 3 ساعت در دمای محیط استراحت بکنه و بعد شروع کنیم باهاش کار کردن. حالا میتونین داخل یک ظرف دیگه هم انتقال بدین، داخل یخچال بذارین تا 1-2 هفته بمونه. ولی اتفاقی که میفته داخل یخچال بافت خودش رو صفر میکنه. موقعی که میخواین کار بکنین باید 1-2 ساعت از قبل بیارین بیرون، یک مقدار با دمای محیط همدما بشه، بعد شروع کنین خیلی آروم بماریش بکنین، خیلی آروم، نباید یهویی بهش حرارتش بالا پایین بشه تا به روغن پس دادن بیفته. خیلی آروم آروم بماریش بکنین، یه همی بزنین نرمتر بشه و ازش استفاده بکنین. خب من این گاناش رو میخوام الان برای گاناش کیشی استفاده کنم. من چون تایمم اینجا محدود هستش و دارم فیلم برداری انجام میدم، الان تایم ندارم که 1-2 ساعت به این گاناشم استراحت بدم در دمای محیط تا یه بافت خمیری و مناسبی پیدا بکنه. با همین گاناشی که الان درست کردیم میخوام استارت کارو بزنم و گاناش کیشی رو با هم ببینیم.